تشکر. معلوم هست داری با خودت چی کار میکنی؟ همون کاری که به نفهمه. جمال این اصلاً به نفعت نیست. تو کی هستی که بهم بگی چی برام خوبه و چی نیست؟ ببین زندگی من که به باد رفته، تو چرا میخوای آینده تو خراب کنی؟ زندگی تو آینده من که تا دیروز همش یکی بود، الان جدا شد. یعنی اینقدر دوستم داری؟ بعد من فکر میکردم دارم به زور تو رو برای خودم میکنم. تو از منم جلو زدی که آدمش خود جار نمیزنه، عمل میکنه. تو اگه بری من دیگه چی دارم آخه؟ من مسخره نیستم هوری که دیروز دوست پسر تو امروز فقط دوستت باشم. هوری تو میدونستی نمیتونی با من ادامه بدی، بعد برای چی منو تا اینجا کشوندی؟ جمال برای اینکه خودمم نمیدونستم بابام همچین کاری با هم میکنه. هنوزم باورم نمیشه این بلا سر من اومده باشه. حس میکردم انگار دارم فقط خواب میبینم، یه خواب خیلی بد. خواب من دیگه تموم شد، یه روزم نمیمونه. بری اونجا میخوای چی کار کنی؟ سرمو میذارم تو بغل مادرم، به جز اون هیچ چیز دیگه ای ندارم. شاهمیر جواب داد؟ نه مادر جان، جواب نداد. حتما ندیده، سرش گرم درس خوندنه. نه مادر جان، اون عکس‌ها رو که دیده. تو که اینجایی، از کجا خبر داری؟ اینو ببینید، وقتی اینجا 2 تا علامت نشون میده یعنی اینکه اون طرف عکس‌ها رو دیده. خجالت میکشه، آخه خیلی خجالتیه. حتما تعجب کرده که یه دفعه چه اتفاقی براش افتاده. مگه چه اتفاقی افتاده؟ مادر جان، بدون اینکه یه کلمه بهش بگیم براش بله برون گرفتیم. یه دفعه این همه عکس رو دیده، حتما تعجب کرده. چه ربطی به تعجب کردن داره زبیده؟ وقتی داشت از اینجا میرفت بهش گفتیم که رنگینی های اونجا رو بذاره همونجا و بیاد. دختره اینجا منتظرت نشسته. هرچی مادر جان، باید قبل از اینکه براش بله برون بگیریم بهش خبر میدادیم، نظرشو میپرسیدیم. اون دختر شفیق نیست، اون پسر غلام رسوله. اون باید خوب بدونه که رسم و رسوماتمون چیان. کجا رفته بودی؟ ازت پرسیدم کجا رفته بودی؟ از دانشگاه برمیگردم.
دانشگاهت ساعت 2 تعطیل میشه. الان ساعت 6. الان موقع امتحانمه. واسه همین همه بچه ها بعد دانشگاه با هم درس میخونیم. این بچه‌هایی که میگی کیا هستن؟ همه دوستا. شما اینطوری درس میخونید؟ این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.